بومیای بودن هلوش تنگه برینگ، یعنی هم تو روسیه هم بودن هم تو آمریکا. اینا رو روسا منتقل کردن به جزیره به اسم کاپر آیلند برای معدن یا چه چیزی. اینا زبانشون ترکیب شد با روسی و خیلی خیلی عمیق هم ترکیب شد. مثلا یه فرد مثلا بخوام بگم فلانی مو اومو میگن آکساس ییت. آکساس مستر مردن تو زبانشون یا آخاس آشاس هرچی. ییت شناسه سوم شخص مفرد تو روسی. به این طریق زبانی که جاهای دیگه مردش، الوت که جاهای دیگه مرد، توی کاپر آیلند زنده مونده در قالب یه زبان دیگه. خود این جماعت خیال می‌کنن دارن روسی صحبت می‌کنن. ولی بالاخره زبان الوت به نحوی اون تو دوام آورده. دلش هم اینه که خیلی برابر این دو تا زبان شرکت کردن تو ساخت زبان. فقط روزمره بوده، هدف چیز نبوده. اصلا روسی اون برا زیاد نبوده. احتمالاً که بخواد زبانشو تخمیر بکنه. می‌رسیم به اینکه زبانشناسا خب این وسط به نظر یک کار خیلی شاقی دارن. باید بری فلان قبیله چهار تا پیرمردی که من قرار بکنم پیدا کنی، چهار تا کلمه با انبار از دهنشون بکشی بیرون و خیلی وضعیت مظلومانه ای هم هست، چون تنها شاید گروهی هم تو دنیا که چیزی که روش کار میکنن 50-90% داره از بین میره در طول زمان. رفته بودن با مایانهای گواتمالا صحبت کنن برای زبان، واسه اینا شرط گذاشته بودن که نباید شکافهای ما رو بیشتر کنید یا ایزوله کنید و غیره. بعدش هم که نتایج در اومد اعتراض کرده بودن چرا همش اینجا دارن ما رو قوم خشنی نشون میده، چون همه این مثالا از فعل کشتن یا زدن بودن، چون فعل قابل صرفی انگار زبانشون اصلا خیلی بهش علاقه دارن، نه متعدی میشه نمیشه از این حرفا. اصلا این داستان جالبتر مثلا تو 1970 یه ناشر انگلیسی کتابای زبانشناسی یه چیزی زبانشناسی که چاپ کرده بود از یه نویسنده رو جمع کرده، چون توش همه میری ها و بیلا و جیمز ها داشتن آدم میکشتن از ترس واکنش مردمی جمعش کرده بودن. خب حالا یه ذره قصه بگیم قسمت های یک سده و آخر بتاره. ابری چطوری ابری بود نبود و غیره. ابری توراتی که امروز بهش تورات نوشته شده، یک زمانی این زبان پارول داشته، صحبت می‌شده، حتی عبری ادبی. بعداً راش جدا شده، رفته به یه زبان عبری ادبی شده، یه عامیانه شده. تو از عبری پیشتوراتی اطلاع خیلی کمی داریم، یعنی از سالوش قرن 20 تا 12 قبل چیز. خیلی جمعه اون باز بکنیم. از شاید که زبانیه که خیلی شبیه به کنعانی بوده. 8 قرن صحبت شده این زبان، طی اون مدت تورات نوشته شده بین قرن 7 تا 9. لهجه های متفاوتی حتی داشته، یعنی در 931 قبل از میلاد دو تا لهجه کامل بوده، یکی لهجه یهودیایی تو شمال، یکی لهجه اسرائیلی. حتی تو تورات این مثال هستش که اسرائیلی ها فهمیدن یهودیایی ها بهشون شبیه خود فقط از طریق اینکه یکیشون گفته بود شیبولا، در صورتی که اسرائیلی ها میگفتن سیبولا، فقط با این سه و شیبولا. شیبولا الان به معنی همچین چیزی هم میاد، یعنی هم استفاده میشه، لو دهنده، کلمه لو دهنده. و سیبولا خطشون رو از خط آرامی گرفته بودن. اینجا عنوان یک جمله معترضه، سلاید معترضه، خطا رو میبینید. خب فینیقی ها خط پیدا کردن. جالبه این که علارمه که این زبان ها مثلا این سه تا نباشه، این دوتا هندو اروپایی هست، اینا زبان های سامی هست، از کاروادی سامی هست، همه خطوط از خطوط فنیقیی در آمده. میبینید ورژن آرامی، عبری، عربی، اونا همون آلفا، بتا، گاما، دلتا، اپسیلون هست که ما میگیم بهشون ابجد. گاما رو بگید جاما، ابجد هم بس همون ترتیب آلفا، بتا، گاما، همه خطوط دنیا متمدن هم اکثریتش از همین زاد خط فینیقی اومده. تاریخشون همیشه بین مصر و بابل اینا دست به دست میشدن، تا اینکه آخرسر یه بار یک بار صدا بودن یه بار شورشی کردن علیه بابلی یا بابلی اومدن گرفتن و معبد اول اینا که خیلی حلوه حلواش میکنن معبداشون رو، معبد سلیمان بود، معبد از بین بردن، فرستادنشون بابل. توی بابل زبونی به اسم آرامی در جریان بوده. این زبان مال قوم آرامیه در حقیقت و زبان مرسومی تو اونجا بوده. طی زمانی که اینا اونجا بودن آرامی خیلی زبان شده شده. این کشید تا کوروش رفتش آزادشون کرد و
فتح بابل و بقیه این تاریخ قسمتشو میدونید و اینا تونستن برگردن. علی‌رغم این قضیه هخامنشی‌ها هیچ وقت نمیتونستن از زمان پهلوی برای محدوده خیلی بزرگی که داشتن استفاده کنن. لینگوا فرانکاشون زبان آرامی بودش. دبیران اصلا اکثرا آرامی بودن و زبان آرامی علی‌رغم اینکه هیچ امپراتوری نداشت، کشورم حتی نبودش، زبان غالب همه این برا بودش و حتی بونه زبان بهشتن بوده برخش. کسایی که برگشتن سعی کردن عبری رو از آرامی جدا کنن. عربی عبری شروع شد به اسم عبری میشنائیک. سخت بود این راحل این 60 سال اصلا آرامی رو ازش زدن، ولی بالاخره تلاششون کردن. عبری میشنائیک زبان روزمره شد، ولی بیشتر از اینکه از عبری توراتی باشه از عبری عامی اون موقع 60 سال قبل نشأت میگرفتش. تالمود اولیه رو به زبانش نوشتن. تالمود حالا میرسیم بازم بهش، اصولشونه، کتاب اصولشونه که سنتاشونه توش نوشتن، نهج البلاغه شون رساله. آره رساله هاشون اون تو خودش چیز عظیمیه. و جالب اینه یه موقعی فکر میکردن عبری میشنائیک که اختراع تالمود نویسا بوده، حتی نمیدونستن یه موقعی واسه خودش زبون زنده بوده. عیسای ناصری وقتی خب تو صفر میلادی بوده، قبلش و بعدش نمیدونم، خود ایسا زبان مادریش آرامی بوده. این از این توی میفهمه که تو تورات وقتی که معجزه تو معجزاتش آرامی حرف زده، یا وقتی با نیسری رفته به آرامی صحبت میکرده. هرچند میگن یونانی هم حتما بلد بوده. یونانی اون موقع توی اینجا تو مملکت ها در کنار عبری خیلی خیلی محبوب بوده، همون قدر که آرامی رو میگفتن بچه بی کلاسه هست، یونانی با کلاسه بوده. و این پروسه رفت تا رومیا تشریف آوردن. سال 66 یه بار این هزارات اسرائیلی ها علیه رومیا شورش کردن. اینا هم زدن سال 70 معبد دوم اینا رو خراب کردن. معبد سوم اینا رو هنوز کسی نساخته، چون الان روی این مسجدیه که عکسش رو خیلی زیبا بطره، یه قبت و صخره رو بشونه، شبیه همون کنار همون مسجد الاقصاست. خیلی ها میگن اینجا شریقا هم اونجاست، بخواب بخاطر این که الان مسائل اسرائیل و فلسطین هست هیچ وقت جرات نمیکنن برن این معبد سوم رو بسازن. مثلا همین یه مثلا دعا دارن واسه این، مثلا چپتر دارن این، مثلا معبد دومشون بوده، عکس نیست این طبعا بازسازیه، مثلا گروه ها اینجا خراب کرده. بعد از اینکه معبدشون خراب شد، یکی از این خاخامای با نفوذ تونست با رومیه کنار بیاد، مدرسه ای که یبنه آوردش گذاشتش اینجا به عنوان یه مدرسه مثل یبنه واسه تعالیم مذهبی بودش که عبری تونست از رومیه اجازه بگیره بیرون شنیم اینو داشته باشه. تا اینکه بارکوخبا قیام کرد. بارکوخبا خب یه ملیگرا بود، تونست یه سری شهرها رو آزاد کنه. سه سال بودش سکه زد. این خیلی سعی کرد عبری رو دوباره زنده کنه و ازش 15 تا نامه مونده که از این 15 تا هلوش 8 تاشون 15 از این 15 تا هلوش 8 تاشون آرامیه، 3-4 تاش عبریه، بقیهشون به یونانیه. هنوز یونانی خیلی نقش شدیدی داشتش. قیام بارکوخبا کاملا سرکوب شد و همه اکثر یهودی ها اخراج شدن از اون شده. این آغاز این بود که اینا ولو شدن تو اروپا، خیلی هاشون رفتن بین النهرین و اونجا عبری کاملا رفت، انگار اینا رو از کشورشون انداختن بیرون، عبریشون هم باید فراموش میکردن، کاملا سویچ شد به زبان آرامی. اونجا کاملا عبری به صورت روزمره مرد و خرکسن نوشته شد. تالموت بابل که تالموت اصلیه اینه، اونجا به زبان آرامی کاملا الان ترجمه میکنم. تا اینکه حضرات عرب اومدن، عربی جایگزین آرامی شد. جالب اینه که آرامی در کنار چینی قدیمی‌ترین زبان دنیاست و ولی امروز چند جا مونده. تو شمال عراق یه جایی به اسم تور عبدین، سه تا روستا تو سوریه و اطراف دریاچه ارومیه. من حتی نمیدونستم تو ایران آرامی داریم که صحبت بشه، هنوزم دارن صحبت میکنن. میرسیم به عبری میاره. عبری میاره گفتم دیگه صحبت نشد، فقط نوشتم، ولی خب خوبم نوشتم راجبش. قطعات ادبی مذهبی و یا تفسیر به شکل عربی همیشه نوشته شد، کلمه زاییده شد، ولی 19 قرن سکوت برای اصخاری از سکوت 19 قرن اینا ساکت بودن در زمین عبری، هیچ وقت هیچ که صحبتش نکردش. هرچند خدمات متقابل اسلام و عبری هم داریم،
که